بوه جان فدایت مادری جان، فدای خوشنهایت مادری جان. بو بخشایت صفای زندگانی، به گوش دل صدایت مادری جان. مادر، امروز بهترین روز است، چون خداوند بهترین فرشته اش را آفرید تا اکنون مادری من باشی. فرشته های آسمانی در مقابل خوبی های تو سر خم خواهند کرد، زیرا تو یکی از آنهای مادری که همیشه هوای بچه هایش را داشته. با من به خود می بولم که مادری من هستی. مادر، می خواهم نامت را شبیه گل گویم، اما گل خشک می شود. مادر، می خواهم نامت را شبیه خورشید گویم، اما خورشید هم غروب می کند. مادر، می خواهم نامت را شبیه جانم گویم، چون که رفتی زیبرم من هم نباشم. بهاری تو خزان مباد ای بهشتی من، به دست دیگران مباد سرنوشتی من. عزیز و بهترینی من، مادری من، بهشتی در زمینی من، مادری من. مادری عزیز و مهربانی من، امروز جشن مولود داری و من از خداوند مهربان دست دعا دراز می کنم که اولین تن صحت و عمر دراز بر تو دهد. 100 ساله شوی الها ای مادری جان، جایت به دل و دیده و نامت بر زبان. هرچند که پدر عزیز و هم معتبر است، سهم تو زیاد بود ز سهم پدر. ماما جان عزیز و گرامی من، بار دیگر زاد روزت مبارک باشد. عزیز و دل و دیده ای من.